به قسمت دوم اولین برنامه از سری جدید موزیک من و تو خیلی خوش اومدید. میریم سراغ اولین آلبوم هفته و شهرزاد سپانلو. شهرزاد بعد از وقفه کوتاه در فعالیت‌های هنریش با آلبومی جدید و بعد از 2 سال به بازار موسیقی برگشته. آلبومی با 9 قطعه که وقفه کوتاه نام داره و 5مین آلبوم شهرزاد که به تهیه کنندگی خودش منتشر شده. و در این برنامه به مرور این آلبوم می‌پردازیم، اما قبل از اون یه سورپرایز براتون داریم. سلام، شهرزاد سپانلو هستم. امیدوارم که حالتون خوب باشه. خیلی خوشحالم که از طریق برنامه موزیک با آلبوم جدیدم وقفه کوتاه دارین آشنا میشین. امیدوارم که آهنگا رو دوست داشته باشید و فرصت کنید که آلبوم رو از اول تا آخر بهش گوش بکنید. دوستتون دارم و امیدوارم که هرچی زودتر همه شما رو در کنسرت های آینده ببینم. روزتون خوش. شهرزاد سپانلو با همون اولین کارهای مستقلش نشون داد که خواننده جدی و متفاوته و برای گوش و شعور مخاطبانش احترام قائله. در این آلبوم هم ما با مجموعی از ترانه‌های عاشقانه و اجتماعی روبرو هستیم. آلبومی که به خوبی دغدغه‌های اجتماعی شهرزاد به ویژه نگاهش درباره مسائل زنان امروز رو به نمایش گذاشته. همین نگاه و دغدغه تو روزگاری که به ندرت ترانه‌های اجتماعی و اندیشمند به گوش مخاطبان موسیقی میرسه بسیار ارزشمنده. با احترام فراوان به این رویکرد شهرزاد سپانلو در وقفه کوتاه به مرور این آلبوم مینشینیم. وقفه کوتاه با ترانه زیبایی از مرجان زنگنه و موسیقی مهدی زنگنه عاشقانه‌ای متفاوت و امروزیه. این قطعه با اجرایی خوب و متفاوت از شهرزاد سپانلو روبرو هستیم که با فضای حسی و موسیقی قطعه تناسب کاملی داره. موسیقی مهدی زنگنه هم در خدمت فضای مدرن قطعه قرار گرفته. قول دادی که بد نشی و نشو تو نگه داری، تو شبیه یه واژه خوبی که هنوزم یه نقطه کم داری، که هنوزم یه نقطه کم داری. اوسیان رو میشه یکی از زنانه ترین ترانه های موسیقی ایرانی دونست، با ترانه ای از ساناز زارعستانی و موسیقی ساسان عزوری. طغیان زنانه این ترانه و اعتراضش به فرهنگ مردسالاری که ریشه تاریخی در سرزمین ما داره، اوسیان رو به یکی از متفاوت ترین ترانه های اجتماعی تبدیل کرده. اعتراضی که به زنانه ترین شکل ممکن انجام شده تو این تاریخ سرگردون که نه پیغمبری زن بود، نجابت واژه پستی واسه خاموشی من بود. میخوام از روی این دامن گلای سرخو بردارم، از این حس زن بودن 2-3 روز بیزارم. میدونی دل من عمریه بیوحشت هوای پر زدن کرده، قفس رو باز بذار تا شاید یه روزی دوباره پرنده برگرده برگرده. ترانه چیزای کوچیک رو میثم یوسفی نوشته و موسیقی اون رو بهنام جلیلیان ساخته. ترانه‌ای که با زبانی ساده اما شاعرانه تصویری زیبا و متفاوت و امروزی رو در برابر مخاطبانش قرار میده. تنظیم این قطعه به خوبی از پس انتقال فضای عاشقانه ترانه بر اومده. شهرزاد سپانلو هم اجرای مسلط و شنیدنی در این قطعه داره. شهوت ممنوع با ترانه ساناز زارعستانی و موسیقی ساسان عزادی رو باید اثری عاشقانه و متفاوت و تابوشکن دونست. با ترجیع بندی که بخشی از یکی از
مشهورترین شعرهای فروغ فرخزاده. استفاده از این شعر فروغ به شکلی زیبا و شاعرانه صورت گرفته و کاملا با مضمون ترانه هماهنگ به نظر میاد. باید به شهرزاد به خاطر انتخاب و اجرای جسورانش تبریک گفت. چشم میخنده بیوقفه، دلم آروم نمیمونه، زیر پوستم زنی داره، مدام این شعر رو میخونه. گناه کردم، گناهی پرز لذت در آغوشی که گرم آتشین بود. گناه کردم میان بازوانی که داغ و کینه جوی و آهنین بود. آلبوم وقفه کوتاه رو میشه اوج پختگی، مخاطب سنجی و شور اجتماعی شهرزاد سپاندو دونست. شهرزاد هنرمندیه که مسیر تغییر از یک خواننده معمولی موسیقی پاپ به هنرمندی اجتماعی و متحد رو قدم به قدم و هوشمندانه طی کرده. میشه برخی از نقاط ضعف این آلبوم در موسیقی رو به ترانه و انتخاب‌های خوبش بخشید و چشم انتظار آثار جدید شهرزاد سپاندو مود، به ویژه آثار اجتماعی که روایتگر مسائل و رنج‌های زنان، مردان و کودکان این سرزمین باشه.